مسافران عزیز و گرامی، شما را به پرواز شرکت هوانوردی رمضان مبارک خیر مقدم میگوییم. رقم پرواز 1438 هجری. خط سیر به سوی بخشش و مغفرت خداوندی. مسافه سفر از 29 تا 30 روز. مدت پرواز روزانه از 15 تا 17 ساعت. شرط های سفر: نگاه داشتن چشم از نامحرمان و تل سریال ها، گوش از غیبت و موسیقی، دهان و زبان از خوردن و نوشیدن و بدگویی. از تمام مسافران گرامی خواهش می شود که تسمچه ایمان و تقوا را محکم ببندند. کماندیر اکیپاژ هوانورد درجه عالی قرآن کریم در این سفر ما را راهنمایی می‌کند. پیشخدمتان ملائکه های نوبتدار که برای شما سفری نیک و بابرار از خدای بزرگ تمنا دارند. خدایا ما را به سفر رمضان مبارک برسان تا که تمام سال به خیر و عافیت باشیم. همه طاعت و عبادت ما را قبول فرما. گناهانمان را مغفرت کن. از ما خوشنود و راضی شو. ما را به بهشت فردوس برسان.